سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم زندگیتون روی مدار سلامتی، ثروت و آرامش باشه و این رو بدونید اگر همه تلاشتون رو انجام بدید به نتیجه دلخواهتون میرسید. شاید زمان ببره اما حتما میشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. زهی خجست زمانی که یار باز آید، به کام غمزدگان غمگسار باز آید. به پیش خیل خیالش کشیدم ابلق چشم، بدان امید که آن شهسوار باز آید. اگر نه در خم چوگان او رود سر من، ز سر نگویم و سر خود چه کار باز آید. مقیم بر سر راهش نشستم چون گرد، بدان هوس که بدین رهگذار باز آید. دلی که با سر زلفین او قراری داد، گمان مبر که بدان دل قرار باز آید. چه جورها که کشیدن بلبلان از دی، به بوی آن که دگر نوبهار باز آید. ز نقشبند قضا هست امید آن حافظ، که همچو سرو به دستم نگار باز آید. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ زمانی که شاه محمود به شیراز تسلط پیدا کرده بود و به امید بازگشت شاه شجاع سروده شده. حافظ زمان بازگشت یار رو زمانی خوش و مبارک میدونه که در اون زمان غمگسار همه غمزدگان برمیگرده. حافظ چشمان خودش رو به اسب ابلق تشبیه میکنه که در انتظار شهسوار ایستاده تا قدم به روی چشماش بذاره. اما در تفسیر این غزل حافظ به شما نوید میده که درهای سعادت و خوشبختی به زودی به روی شما باز میشه و باید به نکته هایی هم توجه بکنید. پشتکار، صبر و پایداری مهمترین اصل برای انجام هر کاری هست. شما باید بهای خواسته هاتون رو بپردازید، چون هیچ موفقیتی و هیچ دستاوردی رایگان و آسون به دست نمیاد و بالاخره اینکه در این مسیر باید خشوع و وارستگی از خودتون نشون بدید تا دچار غرور و تکبر نشید. مدت‌ها هست که در انتظار کسی هستید و برای رسیدن لحظه موعود، لحظه دیدار، از هیچ تلاشی دریغ نکردید. هرچه میتونستید با خلوص نیت انجام دادید، اما تا الان خواستتون برآورده نشده. اما بدونید که دست تقدیر سرنوشت شما رو با قلم زرینش نوشته و به زودی و با امید به خدا خواسته شما جامه عمل بهش پوشونده میشه. در بیت 5 که حافظ میگه دلی که با سر زلفین او قراری داد، گمان مبر که بدان دل قرار باز آید. میگه اون دل که با سر زلف تو عهدی بست، فکر نکن که دیگه آروم و قرار پیدا میکنه. و در بیت بعد که میگه چه جورها که کشیدن بلبلان از دی، به بوی آن که دگر نوبهار باز آید. بلبلان از سرمای زمستان چه جور و جفاها کشیدن به امید اینکه دوباره بهار میاد. انتظار بسیاری کشیدید ولی انتظارها دیگه به پایان میرسه
به زودی به نیتتون میرسید. پس بهتره ناامیدی رو از خودتون دور بکنید. موفقیت در چند قدمی شما قرار داره. شاهین سعادت به زودی روی بوم خونه شما هم میشینه و به امید خدا رفته رفته خواسته هاتون یکی بعد از دیگری به نتیجه میرسه. دوستان، اگر نیت احساسی داشتید و بین شما و شریک احساسیتون اختلافی پیش اومده، جدایی افتاده و یا فاصله بینتون هست برای مدتی، حافظ میگه شما برای بازگشت طرف مقابلتون حاضر جانتون رو هم فدا بکنید و همش در پی این هستید که اون شخص رو دوباره برگردونید. ولی بدونید که اون شخص اولا از حال شما غافله، از چیزی که در دلتون میگذره و از نیتی که دارید بی اطلاع هست و ممکنه اگر صادقانه باهاش صحبت بکنید و بتونید متقاعدش کنید بازگشت داشته باشید و در غیر این صورت اصرار بیش از حد برای بازگشت اون شخص نداشته باشید. حرفتون رو بزنید. اگر به صلاح شما باشه، اگر قسمت شما باشه، این شخص مجدد به زندگی شما برمیگرده. در غیر این صورت حداقل شما حرف دلتون رو زدید، خواستتون رو گفتید و اگر سوء تفاهمی، کدورتی بوده، سعی کردید این مشکلات رو از راه بردارید و بعد از اون دیگه تصمیم با خود اون شخص هست که بخواد برگرده یا خیر. بیش از اندازه توی این مورد نباید اصرار بکنید. نکته‌ای که حافظ داره بهتون توصیه میکنه اینه که از ریسک کردن نترسید، بلکه خودتون رو آماده بکنید برای موفقیت. زمان رو از دست ندید، از هوشتون به درستی استفاده بکنید و بدونید گاهی وقتها برای اینکه بتونید یک موفقیت بزرگتر رو برای خودتون رقم بزنید، اولا که باید با ترساتون مواجه بشید، دوما باید ریسک بکنید، باید یک کار خطرناک انجام بدید، اما نه هر ریسکی. کاری که میخواید انجام بدید راجبش پرسجو بکنید، تحقیق بکنید و ترس رو از خودتون دور بکنید و اقدام کنید. دوستان، اگر برای خرید و فروش نیت داشتید، باید بگم زمان درستی رو انتخاب کردید و براتون منفعت داره. در مورد ازدواج و طلاق هم باید بگم ازدواج براتون اتفاق میفته، اما در مورد طلاق همونطور که گفتم ممکنه بینتون فاصله و جدایی افتاده باشه و ممکنه بازگشت داشته باشید. به همین دلیل مقدمات برای طلاق کامل نیست و یک وقفه ای افتاده در کارهای طلاقتون. دوستانی هم که نیت فرزند داشتن، باید بگم به امید خدا به زودی فرزندی در خانواده شما متولد میشه و اگر مشکلی در این زمینه داشتید، مشکل شما حل خواهد شد. و نکته‌ای که در انتهای این غزل حافظ داره بهتون توصیه میکنه اینه که در کارهاتون، در روابطتون سعی کنید توی حرف زدن و عمل کردن ثابت قدم باشید. اگر حرفی میزنید، اگر قولی میدید، روی حرف و قولتون بایستید. اگر به کسی وعده و وعید میدید، اون رو انجام بدید. همه چیز رو از جنبه مادی در نظر نگیرید و بدونید اگر از پس کاری بر نمیاد یا نمیخواید کاری رو برای کسی انجام بدید، پس بهتره قول ندید و حرفش رو هم نزنید. شما آگاهی وقتا پیش میاد که یه قولی رو میدید توی شرایطی و بعد زمان انجامش که میرسه یا حالا پشیمون میشید یا شرایطش رو ندارید یا دوست ندارید اون کار رو انجام بدید. اما بدونید که با این کارتون وجهه شخصیتیتون و تصویری که از شما در ذهن بقیه ساخته شده رو دارید خراب میکنید. در واقع شخصیت خودتون رو میبرید زیر سوال و رفته رفته آدم‌ها و اطرافیانتون شما رو به عنوان یک آدم بدقول میشناسن که نمیشه روی شما حساب کرد. و خب به طبع اگر شما هم یک زمانی از اطرافیانتون کاری بخواید که براتون انجام بدن، خب اونها هم مثل شما رفتار میکنن. پس بهتره
یا قول ندید یا اگر قول دادید سعی کنید روی قولتون بمونید و اون وعده و وعیدی که دادید رو انجام بدید. دوستان عزیزم ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. اگر این چنل ذره‌ای به خوب شدن حالتون کمک میکنه، فارغ از این که فالی که گرفته میشه با نیت شما مرتبط بوده یا نه و از اونجایی که این چنل متعلق به شما عزیزان هست، بهترین و راحت ترین کاری که میتونید بکنید تا به من انگیزه و انرژی مضاعف بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی برای من با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارم.